روز 23 فوریه به عنوان روز جهانی تفاهم و صلح نامگذاری شده است. هر دو واژه تفاهم و صلح گمشده‌های دنیای مدرنیته کنونی به شمار می‌روند و بشر امروزی به دلیل عدم نائل آمدن به ادراکات عمیق در این باره، خلأ آن را با پوست و استخوان خود حس می‌نماید. تفاهم متقابل انسان‌ها زمانی حاصل خواهد شد که آنها درکی عمیق از مبحث صلح داشته و این مقوله اساسی را از زاویه‌ای مورد بررسی و پردازش قرار دهند که ختم به صلحی پایدار و ماندگار شود. در مکتب عرفان کیهانی حلقه و بنابر تفکر اینتریونیورسالیسم یا هستی وطنی، تجربیات شهودی عامل نائل آمدن انسان به چنین ادراکات عمیقی می باشد و در چنین فضایی انسانی که به شهود و ادراکاتی در خصوص صلح با خدا، با هستی، با خود و با دیگران دست می‌یابد، با تمام وجود پی به ارزش و ضرورت تفاهم متقابل با هم نوعانش برده و نه تنها خود را جدای از دیگران نمی‌پندارد، بلکه همه انسان‌ها را به چشم اعضا و سلول تن واحدی می‌بیند که حضور همگی در مسیر و هدفی واحد ضروری بوده و فقدان هر یک آسیبی اساسی به این تن وارد خواهد نمود. اینتریونیورسالیسم میخواد ما رو به یه جای برسونه و ما انقدر با شأن و کرامت و وجود خودمون آشنا بشیم که بگیم خدایا شکر که ما هستیم. خب و این یه مرحله خیلی خیلی مهمیه. یه سوالی در سایمنتولوژی مطرح کردیم، این که اگر آیا شما راضی بودین، یعنی بهتر و اینجوری میخوام بگم آیا شما حاضر بودین که هستی شما رو نداشت؟ یه همچین سوالی رو اونجا مطرح کردیم، ولی در اینجا اینتریونیورسالیسم در واقع کاری میکنه و ما رو به جایی میرسونه که میگیم خدایا شکر که ما هستیم و هستی ما رو داره. خب حالا نمیخوام راجع به هولوش این موضوع صحبت بکنم. خدا رو شکر، واقعا اصل زندگی در درون ماست. اصل زندگی اینه که ما در درون خودمون با خودمون به یه توافقی رسیده باشیم، خودمون رو در درون پذیرفته باشیم و اون تضادهایی رو که داریم که حالا در رأسش تضاد با خدا به عنوان خالق هست رو و بقیه تضادهایی که با هستی، با خود، با دیگران داریم، اونجا توی این مدیریت بحران بتونیم حل و فصلش بکنیم و بتونیم در واقع بدونیم که حالا بخش عمدهش حل میشه، خیلی ساده و راحت و میمونه تضاد با دیگران. آخرین خوان این قضیه تضاد با خدا، تضاد با هستی، تضاد با خود و تضاد با دیگران، یا برعکس صلح با خدا، صلح با هستی، صلح با خود و صلح با دیگران فرق نمی‌کنه. اینا میاد صلح با خود هم به سادگی انجام میشه، میایم با دیگران و دیگران خب بخش عمده حل میشه، ولی اون بخشی هم که حل نمیشه، مثلا این بحث ظالم و مظلوم و نمی‌دونم این چیزایی که صحبت کردیم، اینها بدون اینکه قرار باشه فاز منفی در کار باشه و بدون اینکه ما بدنمون مسموم بشه و اینها مدیریتی صورت بگیره. به عبارتی دیگر، تا انسان متوجه این موضوعات مهم و اساسی نشود که فلسفه خلقت وی چه بوده و به چه دلیلی پا به این جهان گذاشته، نمیتوان انتظار چندانی از او داشت.
اما به محض کسب آگاهی و دست یافتن به پاسخ سوالات یاد شده، خیلی از مسائل و ابهامات برایش حل شده و به درکی عمیق از مفاهیمی همچون صلح، تفاهم و غیره نائل خواهد آمد. با کسب چنین آگاهی‌ها و اطلاعاتی، او از میان برداشتن انسان‌ها را به مثابه آسیب رساندن به پاره تن خود تلقی کرده و درک تن واحده هستی او را از ظلم نمودن برحذر داشته و به آشتی و صلحی پایدار نزدیک خواهد کرد. بنابراین اونقدر اهمیت داره که انسان به فهم جایگاه خودش و فلسفه وجود خودش و فلسفه زمین هم فلسفه داره، فلسفه زمین به اینها پی ببره و تا بتونه به صلح فردی که مختصرش رو توضیح دادم خدمتون و صلح جمعی فکر بکنه و بیاندیشه. باز بدون صلح فردی هم این نمیشه. چرا؟ من که درگیر تضاد با هستیم، تضاد با خودم، تضاد دیگران، من وقتی با اونها برخورد میکنم این تضاد من به اونها انتقال پیدا میکنه. من وقتی خودم ناآرامم، وقتی که خودم مغشوشم، خودم سرشار از تضادم، چطور میتونن دیگران با من کنار بیان؟ من این تضادهای من خواهی نخواهی در همه ابعاد وجودی من تاثیر میذاره، در کلامم، در رفتارم، در تشعشعاتم، در همه چی تاثیر میذاره و دیگران وقتی که با من برخورد میکنن من یک میشم فردی پر از عقده، ناراحتی، دلخوری، چرا اینطور، چرا اونجوری، چرا من اینجام، چرا اونجا، چرا فلانه، و به خاطر اینکه اینا رو طی نکرد. با این تفاسیر آگاهی بخشی در خصوص اهمیت مباحثی چون تفاهم و صلح رسالتی خطیر برای هر انسان جوینده کمال محسوب می شود.